رحیم کجا رفت؟ رفت جانانو ببینه؟ نه، امکان نداره. بالاخره میفهمم. الو فریده. اسکندر کجایی؟ خونه جانانم. خیره؟ آره خیره. میتونم با جانان حرف بزنم؟ جانان اینجا نیست. بهش زنگ بزن. بهش زنگ زدم اما جوابمو نداد. راستی کجا رفت؟ با عشقش بیرونه. داشتی چیزی میگفتی؟ آره، میگفتم که 1 ساعت دیگه برمیگرده. باهاش کاری داری؟ تو چه جور مردی هستی؟ حتی از نامزدت خبر نداری و نمیدونی دقیقاً کجا میره. منظورت چیه؟ نه منظوری نداشتم. چیزی نیست. تو هم دنبال بهونه میگردی ها. خب آروم باش. جانان اونجوری نیست. منظورت چیه؟ رک و پوسکنده بگو. ای بابا، با تو نمیشه شوخی کرد. چرا سر هر چیزی اینقدر جدی میشی؟ فعلا. باشه فعلا. بعدم بهت زنگ میزنم. رحیمم همون موقع رفت و جانانم بدون اینکه به اسکندر بگه رفته. جالبه. تو چه جور مردی هستی؟ حتی از نامزدت خبر نداری. گوشی جانانه. الو. الو. الو.